ماجرای سفر در زمان. پروازی که 37 سال طول کشید. ماجرای پرواز هواپیمای 914 که به 37 سال بعد رفت. در سال 1955 مسافران سوار هواپیمایی شدند که از نیویورک به فلوریدا برخاست. بعد از زمان کوتاهی هواپیما از رادار خارج شد. تیم نجات برای پیدا کردن هواپیما فرستاده میشه، اما تلاش‌های اونها بیفایده بود. بعداً فرض شده که پرواز 914 سقوط کرده و خطوط هوایی اعلام کردند که پرونده بسته شده. جالب اینجاست که دقیقاً این هواپیما از روی مثلث برمودا پرواز می‌کرده و در همون نقطه ناپدید میشه تا اینکه 37 سال بعد در ونزوئلا یک کنترلگر خطوط هوایی هواپیمای مرموزی رو شناسایی کرده که ادعا کرده که همون هواپیمای 914 فلوریداست که اجازه فرود می‌خواد. وقتی هواپیما سالم فرود میاد و کاپیتان میفهمه در چه سالیه شدیداً شوکه میشه و از طریق رادیو فریاد میزنه که کسی نزدیک هواپیما نشه و بعد شروع به حرکت میکنه و در افق ناپدید میشه. هنوز هم برای همه سواله که چطور این اتفاق عجیب افتاده.